شعر استاد سرمد. تاجیکستان سرنوشت عشق سوزان من است. ذره خاک عزیزش داروی جان من است. در بر گهواره سنگش فراغت یافتم، تخت سنگ کوهسارش تخت سامان من است. سینه کوه بدخشان روشن از خورشید لعل، آتش آن آتش مهر نیاگان من است. مصرع‌های رودکی گنجینه گمگشته نیست، شعر او هر پاره طلای زرافشان من است. میهن و مادر پرستش میکنم، شعر و سخن این فضیلت در خون خلق سخندان من است. لذت شعر دری کی می رود از جان من، الله های مادری پردرد و ارمان من است. تاجیکستان رودبار و چشم سارت شاعرند، هر گیاهت شعر و هر سنگی تو دیوان من است.